سلام، نازی هستم به کانال یوتیوب من. خیلی خوش اومدید. امروز میخوام یه عطر دیگر با هم مورد بررسی قرار بدیم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشین. عطر لیبر اینتنس از برند وایسل بیوتی یا همون ایو سن لوران یک عطر گرم و شیرین هسته. سال 2020 به بازار اومده. یک عطر کاملا زنونه‌ای هستش. توی گروه شرقی فوژه قرار میگیره. اگه میخوایم یکم خودمونی بگم فوژه چجوریه، عطرهای مردونه اغلب توی این دسته قرار میگیرن: گرم، تند، رسمی، شیرین، پودری، کلاسیک. عطری هستش که کاملا مناسب استفاده برای پاییز و زمستون هستش. اگر عطر لیبر رو استفاده میکردیم برای بهار و تابستونتون، اون رو بذارین کنار و برای پاییز و زمستون عطر لیبر اینتنس رو در واقع استفاده کنید. عطر فوق‌العاده گرم و شیرینی هستش و تقریبا جزو دسته عطرهای تند و تیز هستش. مدل تبلیغاتی این عطر خانم دوالیپا هستن. من ویدیوی تبلیغاتی این عطر رو هم برای شما میذارم، ولی اگه دقت بکنید این خانم یک کت تاکسیدو پوشیده توی این ویدیو و علتش اینه که ایو سن لورن با طراحی کت‌های تاکسیدوی مردونه برای خانم‌ها معروف شدش و توی این ویدیو از همون المان استفاده کرده. Don't be afraid of your freedom. I said I'm free to do what I want any old time. 'Cause I'm free to do what I want. Libre. The new eau de parfum intense. Yves Saint Laurent. این عطر مناسب استفاده برای مکان‌های رسمیه. البته برای پاییز و زمستون شما به صورت روزانه هم میتونید ازش استفاده بکنید، ولی به نظر من برای روزانه یکی دو پاف بیشتر ازش نزنید، ولی برای مکان‌های رسمی واقعا مناسبه. اگه شما تو محل کارتون رتبتون از بقیه بالاتره، به نظر من این عطر مناسب شماست. به نظر من زیاد در واقع جوون پسند نیستش، عطر زیاد تینیجی نیستش، یکم رنج سنی این عطر 25 سال به بالا هستش. اگه خانومی هستین که کمتر از 25 سال دارین و لیبر اورژینال رو میپسندین، ممکنه این رو هم بپسندین، ولی براتون ممکنه یکم سنگین باشه و به نظر من حتی میتونم بگم 30 سال به بالا در واقع ممکنه این عطر براشون خیلی در واقع جذابتر باشه. به نظر من اگه خیلی کم از این عطر استفاده کنید، حتی میتونه عطر امضاتون باشه. اگه زیاد خوب ازش استفاده کنید، چون عطر خیلی تند و تیزی هستش. زیاد منظورم اینه که تعداد اسپری و تعداد پافیه که به خودتون میزنید معمولا بیشتر از 5-6 تا میشه زیاد. اگه بخواین یکم روزانه تر باشه و یکم شدتش کمتر باشه، 2 تا یا 3 تا، به نظر من 3 تا هم باز خیلی زیاد میشه، چون خیلی عطر تند و تیزی هستش و اینکه واقعا ماندگاری و پخش بوی خیلی خوبی داره. من زیاد نمیخواستم برم در واقع داخل فاز مقایسه کردن این عطر با در واقع لیبر اورژینال، چون این عطر اصلا برای خودش دنیایی داره، ولی خب بالاخره چون دی ان ای لیبر اورژینال رو داخل خودش داره، آدم خواه ناخواه میره توی مقایسه کردن. همونجوری که لیبر اورژینال داخلش یک حس مردونگی داشت، یونیسکس نیست ولی چون خیلی شیرین و گلیه، ولی اون حس مردونه شما در واقع ازش دریافت میکنید. این عطر هم دقیقاً همون مدلی هستش، اون حس مردونه ازش دریافت میکنید و چه بسا بیشتر، مخصوصا نوت‌های پایانی این عطر. و اینکه به نظر من مناسب استفاده برای آقایون نیست، چون خیلی شیرینه و اینکه اصلا به عنوان عطر یونیسکس معرفی نشده این عطر. من تستر این عطر رو تهیه کردم. در واقع جعبه اصلی این عطر هم به همین شکل هستش و شیشه این عطر در واقع عکسش اینجا هست و یه جورای افتخار خود در واقع این برند هستش، چون تو سایتشون هم برین صفحه اصلی عطرها این عطر رو در واقع قرار دارن. برای عطرهای دیگه شما اون رو باید سرچ بکنید و این هم در واقع داخلش لوندر داره، ولی لوندرش به قدرت اورژینالش نیستش، یکم لوندرش کمتره و بیشتر حس گرما و شیرینی به شما منتقل میکنه. دونه تونکا خیلی تو این عطر در واقع خودنمایی میکنه و ارکیده.
ارکیده، دونه تونکا، وانیل و نسبت به اون عطر که خیلی فرش بود اولش، خیلی گلی بود، این عطر خیلی گرم و شیرین هستش. بهتون بگم قبل از اینکه من نوت‌های اون رو برای شما بگم، توی نوت‌های اولیه‌اش اگه نسبت بخوایم با لیبر اورژینال مقایسه بکنیم، توی نوت‌های اولیه انگور فرنگی سیاه رو حذف کردن، توی نوت‌های میانی ارکیده رو اضافه کردن و توی نوت‌های پایانی مشک و چوب سدر رو ازش حذف کردن و به جاش دونه تونکا و خسخس رو اضافه کردن. عطر لیبر اورژینال خیلی مشکی بود و خیلی لونده رو، شکوفه پرتقال رو به وضوح شما داخلش حس می‌کردین، ولی این عطر بیشتر دونه تونکا، وانیل و ارکیده و در پس زمینش لونده رو شما احساس می‌کنید. عطری هستش که شما به راحتی برای مکان‌های رسمی استفاده میتونید ازش بکنید، برای عروسی رفتن میتونید ازش استفاده بکنید، برای قرار اول به راحتی میتونید ازش استفاده بکنید، طرف مقابلتون رو قشنگ تحت تاثیر خودتون قرار میدید. حالا قبل از اینکه من این عطر رو در واقع روی دستم تست بکنم، روایح اون رو برای شما میگم. نوتای اولیه‌اش استخوان‌دوز یا همون لونده، نارنگی ماندارین و تورنج هستش که اولش رو یکم فرش و تازه میکنه، یکم مرکباتی میکنه، ولی همون ابتدا هستش و سریع از بین میره. نوت‌های میانیش همچنان لونده رو شما داریم و شکوفه پرتقال، یاس و ارکیده بهش اضافه شده. نوت‌های پایانی هم که وانیل ماداگاسکار هستش، دانه تونکا، خسخس و عنبر. خیلی خوب، من این رو برای شما روی دستم تست بکنم. من روی کاغذ هم در واقع اون رو زدم که هم روی کاغذ بتونم در واقع به شما بگم، هم روی دست. بچه‌ها همون اولش که اسپری میشه دقیقاً مثل در واقع اورژینالش فرش هستش، اونم به علت تورنج و نارنگی ماندارین، استخوان‌دوز. وقتی که یکم ازش میگذره میتونم بگم شیرینیش یواش یواش خودنمایی میکنه. شیرینی و شکوفه پرتقال، یاس رو زیاد ازش نمیتونین دریافت بکنین، ولی ارکیده رو به راحتی میتونین ازش استفاده بکنید. لوندر و ارکیده نوتایی هستن که اینجا خودنمایی میکنن. یکم که ازش میگذره وانیل داره خودش رو یواش یواش نشون میده و دانه تونکا. بعد از چند ساعت که روی پوستتون اون رو در واقع امتحان بکنید، یواش یواش اون انتهاش که میرسه، میگم حس مردونه بودن در واقع داخل عطر خیلی قوی میشه. روی این دستم لیبر اینتنس زدم و روی این دستم لیبر اورژینال. لیبر اورژینال میگم ابتداش خیلی گلی تره، خیلی یعنی تا اسپری میکنید اون فرش بودن و تازه بودن و گلی بودن در واقع شما رو احاطه میکنه. این یکی خیلی شیرین و گرمتر از این یکی هستش. من ابتدا و شروع این رو خیلی بیشتر دوست داشتم اگه بخوام مقایسه بکنم. این یک گرمای انگاری مثلا گرمای عسل داره توش، در صورتی که اصلا عسل داخلش نیست و شما گرمای عسل رو ازش دریافت میکنید. ولی لیبر اورژینال میگم اولش خیلی گلی‌تر بود، فرشتر بود. من خیلی شروعش رو دوست داشتم، ولی داخل این عطر بهش که زمان بدین، وقتی وانیل و دانه تونکا خودشون رو نشون بدن خیلی جذابتر میشه. اگه بخوام از نظر موندگاری این دوتا رو مقایسه کنم، خب اینتنس 100% اینجا در واقع قوی تر عمل کرده و ساعتها روی پوست شما و لباس شما موندگاری داره، در صورتی که لیبر اورژینال زیاد من رو راضی نکرد، اونقدری که باید موندگاری نداشتش، با اینکه یه عطر معتدل هستش و حتی شما برای پاییز هم میتونید ازش استفاده بکنید، ولی هوا که رو به سرما میره خیلی کم رنگ میشه. موندگاری هم که آنچنان من راضی نکرد. خب قاعدتا وقتی هوا سردتر بشه دیگه اون موندگاری قابل قبولش رو نداره. اگه بخوام بهتون پیشنهاد بدم، پیشنهادم اینه که این رو برای پاییز و زمستونتون بگیرین، ازش استفاده بکنین. عطری که تقریبا همه پسنده، موندگاری بخش بوی خوبی داره و
اگه برای قرارهای اول میخواین استفاده کنین، کسی رو تحت تاثیر قرار بدین، 100% این عطر این کار رو برای شما انجام میده. میگم عطر تند و تیزی هستش، حتی میتونه عطر امضای شما باشه، ولی اگه بخواید برای روزانه استفاده بکنید یا محفل‌های کوچیک دوستانه خودتون، بهتون پیشنهاد میکنم که خیلی پاف کمی ازش استفاده بکنید و زیاد اسپری نکنید، چون یه عطر تند و تیزی هستش و برای مکان‌های رسمی اصلا این عطر معرفی شده. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگه تجربه استفاده از این عطر دارین، حتما داخل کامنت ها برای من بنویسید. شاد و خوشبو باشین. خداحافظ.